هفدهم، اول سخت‌ترین کار را انجام دهید. هرچی بیشتر عمر میکنم بیشتر اطمینان پیدا میکنم که تفاوت عمده انسان‌ها تفاوت بین انسان ضعیف و قوی، بین انسان بزرگ و کوچک، میزان توانایی یا اراده استوار و خلل ناپذیر را برای خود مشخص میکند. دو راه بیشتر پیش رو ندارد، یا مرگ یا پیروزی. سر توماس فاول بکستون. یکی از راه‌های غلبه بر سستی و تنبلی و انجام زودتر و بیشتری کارها این است که اول از سخت‌ترین کارها شروع کنید. این همان قورباغه است که باید بخورید. این کار یکی از سخت‌ترین و در عین حال مهمترین مهارت‌های کنترلی فردی است. برای اینکه این عادت را در خود به وجود آورده و تقویت کنید، مرحله‌های زیر را به ترتیب دنبال کنید. در پایان روز برای فردا و در آخر هفته برای هفته آینده لیستی از تمام کارهایی که باید انجام دهید تهیه کنید. این لیست را با استفاده از روش A, B, V, G, G و نیز قانون 80 بسیط مرور کنید و تغییرات لازم را در آن بدهید. از میان وظیفه‌ها و کارها کار A1 را که مهمترین کار و وظیفه شماست انتخاب کنید. کاری که انجام دادن یا ندادن آن بیشترین تأثیر را روی زندگیتان میگذارد. هر چیزی را که برای شروع و تمام کردن این کار لازم دارد آماده کنید تا بتوانید صبح روز بعد کار را شروع کنید. به مدت 21 روز به همین صورت کار را ادامه دهید و اول از همه به سراغ مهمترین کار بروید. با این انتظام فردی شما به معنای واقعی کلمه در کمتر از 1 ماه کارایی خود را 2 برابر خواهید کرد. آغاز روز به انجام بزرگترین و مهمترین کار درست برخلاف کار است که بیشتری مردم انجام می‌دهند. با این انتظام فردی شما عادت تنبلی و سستی در کار را می‌شکنید و آینده خود را کاملاً در دست می‌گیرید. شروع روز با سخت‌ترین کار یا قسمت از آن یک شروع بسیار خوب و پر انرژی برای شما خواهد بود. این کار باعث می شود که از این به بعد توانایی و کارایی بیشتری داشته باشید. روزهایی که کارتان را به ایست با مهمترین کار آغاز می کنید، در مقایسه با روزهای دیگر احساسی بهتری نسبت با خودتان دارید. احساس توانایی بیشتری می کنید. احساس می کنید که مؤثرتر هستید و نسبت به همیشه کنترل بیشتری روی خودتان و زندگیتان دارید. قورباغه را قورت بده. خودتان را به صورت فرد مجسم کنید که مدام رو به پیشرفت است. خودتان را موظف کنید که با تمرین مرتب روش‌های بالا بردن کارایی آنها را تبدیل به عادت کنید تا به طور اتوماتیک و به سادگی این روش‌ها را انجام بدهید. یکی از نیرومندترین جمله‌هایی که برای این کار می توانید استفاده کنید این است: فقط امروز. نگران نباش که این کار باعث شود برای همیشه تغییر کنی. اگر فکری خوبی است فقط امروز آن را انجام بده. هر روز به خودتان بگویید من فقط همین امروز آماده می شوم و روز را با سخت‌ترین کار شروع می کنم. از تأثیری که این روش روی زندگیتان می گذارد شگفت زده خواهید شد.